سلام به همه، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از من اسمم پیامه و اگر نمیدونید باید بهتون بگم که این کانال در مورد افسانه ها، اساطیر و کلا چیزای اسطوره‌ایه. در اوایل شروع این کانال رفتیم به سمت افسانه های یونان و الان اومدیم به سمت افسانه های آسیای شرقی. توی افسانه ها رسیدیم به یه افسانه خیلی معروفی به اسم گاشادوکورو یا اصطلاح عامیانش میشه اسکلت عظیم الجثه. یه افسانه خیلی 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 معروفیه توی چندین تا کشور، توی چین، کره، ژاپن و مغولستان. درباره یه اسکلت غول پیکر و غولاساییه که بیرون از شهرها شبها شروع به حرکت کردن میکنه و صدای خیلی زیادی هم داره. صدای چلق چلق یا صدای فکشه اصطلاحاً که اینجوری صدا میده زمانی که داره راه میره. اشخاصی که دیدنش از شدت بزرگ بودنش به شدت تعجب میکنن و خشکشون میزنه که چطوری ممکنه یه همچین اسکلت غول پیکری در حال حرکت کردن باشه. در سالیان خیلی دراز که شاید بیشتر از هزاران سال پیش نقاشیش رو کشیدن، اولین تصویری که ازش توی افسانه ها وجود داره در واقع برای 1000 سال پیشه که یه نقاشی خیلی معروفیه که الان دارید میبینید. این تصویر مال یه نقاشیه که 1000 سال پیش اینو کشیده و یکی از قدیمی ترین افسانه های آسیای شرقیه. به خاطر همین باید حتما توی چنل می بود و الان داستانش رو میخوایم تعریف کنیم. در واقع افسانهش رو میخوایم تعریف کنیم. افسانه به این شکله که در سالهای خیلی دور، زمانی که جنگ میشد، از مردگانی که توی اون جنگ میمردن ولی هنوز کلی آرزو داشتن، با جمع شدن هزاران شاید میلیون ها مرده یه اسکلت غول پیکری به وجود می اومد که از خشم اون ارواح بوده. در واقع طرز ساخته شدن این اسکلت رو همونطوری که خودم خوندم اینجا نوشتم براتون بخونم کاملش رو. سربازانی که اجسادشان در مزارع میپوسد و قربانیان قحطی که در بیابانها و گمنام میمیرند به ندرت مراسم تدفین مناسبی دریافت میکنند. روح آنها که قادر به ادامه زندگی نیستند به صورت ارواحی دوباره متولد میشوند که تا ابد آرزوی آنچه را که زمانی داشته‌اند دارند. این افراد با خشم و درد قلبهایشان میمیرد. این انرژی مدتها پس از پوسیده شدن گوشت و استخوان‌هایشان باقی میماند. با پوسیدن بدنهایشان خشم آنها به کینه علیه زندگان تبدیل می شود که آنها را به نیروی ماورا طبیعی تبدیل می کند. وقتی استخوان‌های صدها، هزاران و یا میلیون‌ها قربانی در یک توده جمع می شود، هیولای اسکلتی عظیم الجثه‌ای را به نام گاشادوکورو را تشکیل می دهند. از زمان قدیم جنگجویانی بودند که همیشه دلشون میخواست خب مردم رو نجات بدن یا یک افسانه‌ای رو تجربه بکنند یا حالا به هر صورتی این اسکلت های عظیم الجثه رو میدیدند بیرون از حالا اون روستا یا قبیلهشون. برای جنگیدن با اینا اقدام میکردن و همشون بدون استثنا نابود میشدن. چرا؟ چون که در اصل نمیشه چیزی که قبلا مرده رو کشت و این اسکلت های عظیم الجثه در اصل قبلا مردن. مسئله اینجاست که بیرون از روستاها و قبیله ها اینا شروع میکنن به قدم زدن و خیلی هم همونطور که گفتم پر سر صدا حرکت میکردن تا زمانی که هدفی نداشتن که انجام بدن. اگر این اسکلت ها برای حمله یا شکار کردن اصطلاحاً میخواستن به یه
روستایی به چند نفری که بیرون بودن سر صدا میکردن، اینا متوجهشون میشدن و میخواستن اونا رو شکار کنن. اون زمان بود که هیچ صدایی از خودشون در نمی آوردن. حالا شاید یه سوالی براتون پیش اومده باشه که برای من هم پیش اومد که اسکلت چه نیازی داره که یه عده رو شکار کنه، چند تا انسان رو بخواد بخوره؟ مگه اسکلت نیست؟ مگه اگه یکی رو بخوره از بین استخوناش نمیافته بیرون، اونم اسکلت به این گندگی؟ چرا؟ ولی مسئله اینجاست که نمیخورتشون، در اصل انرژی بدیشون رو جذب میکنه برای ادامه زندگی. در اصل این اسکلت های عظیم و جثه نمیمیرن تا زمانی که انرژی بدی و این تنفرشون نسبت به زندگان از بین نره یا در اصل تموم نشه. تنها راهی که میشه نابودشون کرد اینه که در واقع برای همه اون مردگانی که شاید هزاران شاید میلیون ها مرده‌ای که این اسکلت رو تشکیل دادن، بیاید یک مراسمی برگزار کنید و کاری بکنید که اونا به آرامش برسه روحشون. اون موقع است که این اسکلت از بین میره. در واقع با جنگیدن نمیشه نابودش کرد، با آروم کردنش میشه نابودش کرد. افسانه خیلی معروفیه و خودم هم خیلی دوستش داشتم. امیدوارم که شما هم خوشتون اومده باشه. اگه از این سری از ویدیوها خوشتون میاد حتما این ویدیو رو لایک کنید و اگه تا الان کانال من رو سابسکرایب نکردید لطفا همین الان سابسکرایب کنید و توی کامنت ها اگه نمیدونید چی بنویسید 2 تا پیشنهاد دارم براتون. اول اگر افسانه خاصی هست که دوست دارید من براتون تعریف کنم اسمش رو برام بنویسید، توی ویدیوهای بعدی سعی می‌کنم اون افسانه رو براتون تعریف کنم به شیوه خودم. و دوم اگر هر افسانه‌ای که من تعریف میکنم و دوست دارید لطفا برای حمایت کردن از من و این کانال میتونید توی کامنت ها قلب بذارید یا لایک بذارید یا در مورد یه مسئله هر چیزی میتونید صحبت کنید. خیلی دوستتون دارم. اسمم پیامه. تا یه ویدیوی دیگه فعلا بای بای. When the school is out, when the booze is up.